بریم این چهارمیه رو پیاده بکنیم و تمامش کنیم تقریبا دیگه. چهارمیه اینه که خودش وجود داره توش. میایم اینجا بریم سکشن چهارم. چهار خب این درست کرد چیزش در واقع مکافات داریم برای که بیایم ریسپانسیوش بکنیم. من سکشن NTH child فور رو میذارم و میام اینجا و برمیگردم میگم که بکگراند شما بیاد باشه URL دو نقطه ایمیجز و پروداکت. الان عکسش رو کپی نکرد. حوصله میخواد دیگه، باید برای فرانت دونه دونش مسائلش بشینید و تایم بذارید. خب پروداکت و مقدار پیک 3 اگه اشتباه نکنم ایشون بشه سنتر یا باتم چون پایینه. سنتر نو ریپیت فیکس هم که نکنید، حواستون باشه. اینم اینجا، ایشون اینجا قرار گرفت. اوکی، فقط مقداری که اینجا هستش رو ما بکشیمش وسط و این مقداری زیاد سخت نیست، در 2 دقیقه جمع میشه. و بیایم اینجا سکشن آخر این رو هم اینجا جمعش بکنیم. بریم سکشن چهارم. عکس رو عکس نمیخواد که ما بک‌گراند دادیم، حواستون باشه. این میشه یه مقداری، حالا البته من این پدینگ تاپ هم بگیم بدم. پدینگ کلا مثلا 50 پیکسل و مثلا 0.0.0 و یه باکس سایزینگ بوردر باکس تکست الاین سنتر. تمام. الان اطلاعاتی که داخلش هستش. الان اینجا نوشته gift for mom، gift for mom، هدیه برای مامانمون، gift for mom. خب این همش بزنیم. خب و به این شکل این هم اینجا قرار میگیره و تگ آخر هم یه تگه که نوشته بای فکر میکنم، فقط یه تگ بای داره. اینجا بنویسیم بای و البته همین نه شاپ، ببخشید شاپ مشتبه نوشتم بای شاپ و به این شکل F5 رو میزنیم. حالا بریم درستش کنیم. بیایم بریم بگیم که این مقداری که اینجا وجود داره یه فرزندی داری به نام H1 و شما فونت سایزت بیاد بشه حداقل 40 پیکسل و فونت فامیلیت هم بیاد بشه همایریال و ببینید چه میشه. خوبه مارجین باتن هم بدهیم در 10 پیکسل و بریم مقدار A رو هم P رو هم مشخص بکنیم. P بگیم به این صورت، مثلا تکست الاینش فقط بشه سنتر، الاین سنتر و هیتش هم بشه مثلا 40 پیکسل و یه بک‌گراند کالر هم بدیم ببینیم چه خبر. این هم به این شکل خوبه و لاین هیتش رو هم بکنیم 40 تا وسط وایسه و بریم مقدار بعدی فرزندش که A هستش. دیسپلیش رو میتونید این لاین بلاک بذارید، دیسپلی بیاد بشه لاین بلاک و یه ویدسی برید فرض کنید 200 پیکسل و یه بک‌گراند کالر. من اینو میذارم با شیوه خودم درستش بکنم مثلا سمسنگ به این شکل خوبه. اونو حتما نباید که شبیه این باشه. رنگ به اینها نزدیک به اینها باشه یا مثلا رنگ که تو اینجا هستش. بذار رنگش رو بذاریم اینجا خوبه و داخلش هم بگیم که تکست دکوریشنش باشه نان و فونت فامیلیش هم باشه ریال، فونت سایزش هم باشه مثلا 20 پیکسل. ببینیم چه میشه. بعد خوب است، رنگش هم خوبه، زیاد نخواه تغییر بدیم. فقط این مقداری که اینجا هستش رو اسپن کلاس فاس بود یا فادش چبرون بود،
شفرونش یادم شفرون رایتش رو. خب به این شکل و میتونید اینجا آب خوردن بیاید سایزش رو چی کنید دیگه، به خاطر همین تو اسپند گذاشتم. بیاید تو اسپند و اگر دیگه اسپند فونت سایزش باشه مثلا 12 پیکسل. اینو هم سکشن 4 بریم سکشن 56 رو هم پیاده کنیم. امروز دیگه همه هنر کنیم همین رو انجام بدیم. خواستم دو تا دیگه درس دیگه هم فیلم بگیرم، فکر نکنم